شاگردان عزیز، خدا کنه که همه جور صحتمند باشیم و درس گذشته تان یاد گرفته باشین. میپردازیم به درس جدید خود. درس جدید ما و شما مکتب است و صفحه 25 به تعقیب درسی که در گذشته خواندیم که نصیحت پدر بود. خب ما یک بار کتاب را میخوانم، شما هم کتابتون را متوجه باشین تا اینکه مشکل خواندنتان در خواندن ما حل شود. مکتب. مکتب جای تعلیم و تربیه است. اگر یک شاگرد به درسهای خود کوشش می کند، به اخلاق و حرکات خود متوجه است و چیزهایی را که در مکتب می خواند به آن عمل و پابندی می کند، به وقت ارزش می دهد، بزرگان و دیگران را احترام می کند، به نظافت، بدن، لباس و محیط خود توجه می نماید، مقصد آمدن به مکتب را دانسته است. مکتب مثل خانه ما است. طوری که در خانه متوجه هستیم جای خراب نشود، هر طرف پاکیزه و صفا باشد، آینه، تلویزیون، رادیو، ظروف و دیگر لوازم خانه نشکند، کثیف نشود و اهل خانه از ما خوش باشند، در مکتب هم کوشش کنیم سامان و لوازم مکتب مانند چوکی، میز و تخته را نشکنیم، گلها و نهالهای مکتب را خراب نکنیم تا مکتب پاک و سرسبز باشد. همیشه سامان و لوازم مکتب خود را پاک و صفا نگهداری کنیم و از قاعده و قانون مکتب و خوشی اطاعت نماییم. خب شاگردان عزیز، قبل از اینکه در رابطه با یمون درسون و چیزی بگویم، یک بار لغاتایی که در متن کتاب بوده ما اینجا بیرون نویس کردیم در تخته، شما هم متوجه باشین، قلم و کتابچه با خود داشته باشین، من میخوانم شما هم یادداشت بکنید. عنوان درس ما مکتب بود. آموختن، یاد گرفتن. لوازم، سامان، آلات، یعنی چیزی که از اون ما شما استفاده میکنیم یا کار میگیریم. پاکیزه، پاک. اطاعت، فرمانبرداری. خب شاگردای عزیز، در رابطه با مکتب هر قدر بگوییم باز هم کم است. مکتب جایی است که ما و شما در اونجا تعلیم و تربیه میآموزیم، در اونجا ادب میآموزیم، در اونجا ما و شما خوب و بد زندگی خود را درک میکنیم. مثلا در خانه وقتی ما شما هستیم، کوشش میکنیم که همه لوازمی که در خانه خود داریم او را نگهداری درست بکنیم. مثلا شیشه را نشکنیم، تلویزیون را خراب نکنیم، رادیو را خراب نکنیم و امثال چیزهای دیگه که در خانه داریم میخواییم که او از دست ما خراب نشه. پس به این ترتیب وقتی در مکتب میاییم، باید هم کوشش بکنیم که نه میز خراب شوه، نه چوکی خراب شوه، نه تخته خراب شوه و نه هم گلبوته، درخت و نهالهایی که در مکتب هستند اینا خراب شوه. اگر ما چنین بکنیم، پس ما هم در فامیل خود یک انسان با اعتماد و با اعتبار هستیم، هم در مکتب. هر قدر ما با ادب باشیم، هر قدر اخلاق خود را توجه داشته باشیم به اخلاق خود، با مو اندازه ما شخصیت ما چی میشه؟ بلند میره. مثلا در مکتب وقتی می باید که تو نمایانگر فامیلت باشی، یعنی یک تصویری از فامیل در کجا باشی؟ در مکتب باشی که همه کس وقتی تو را میبینه بگوی که از یک فامیل بسیار محترم و از یک فامیل بسیار معظم است که اینجا تشریف آورده و این نمونه فامیلش است. پس اگر ما خدای نخواسته بیایم به مکتب و یک انسان باشیم که بی‌بندوار، وقتی بیایم مثلا میز میده بکنیم، چوکی را میده بکنیم، درخت های مکتب و شاخهاش را بشکنیم، گل بوته ها را میده بکنیم و یا صنفی خود آزار بدیم، اذیت بکنیم، پس در این صورت خدای نخواسته امو لکه که خوب لکه بدی را به فامیل خود چی میکنیم؟ انتقال میده. یعنی فکر میکنم مردم که شاید که این انسان وقتی که خودش این رقم است، شاید فامیلش هم برعکس، شاید امکان داشته باشه که فامیل چنین نباشه، خود طفلک بیبنده بار باشه. اما اگر خود ما کوشش بکنیم که با ما امو لکه بدی زده نشه یا با ما نام یاد نشیم،
پس کوشش بکنیم که اخلاق خود درست بسازیم، با یک دیگر برخورد درست بکنیم، با همسنفی خود نشست برخاست درست داشته باشیم، از گشت و گذارهای بیمورد در داخل مکتب باید که جلوگیری بکنیم، تا اینکه ما یک انسان شایسته نزد عمو کسایی که در مکتب هستن معرفی شویم. مثلا معلم ما بدانه که یک شاگرد نیک است، سر معلم ما بدانه که یک شاگرد نیک است، مدیر ما بدانه، به همین ترتیب هم اعضای مکتب بفهمند که یک شاگرد نیک است و از یک فامیل محترم در اینجا آمده است و درس میخوانند، و بی بندباری را همیشه کوشش بکنید کنار بگذارید. مثلا درس خود باید بخونیم و هیچ مشکل دیگه نمی داشته باشیم. چرا؟ اگر ما درس بخونیم همه چیز درک میکنیم، اگر درس نخوندیم بی توجهی کردیم در این صورت ما چیزی را نمیفهمیم. مثلا استاد اگر درسمون درس میده، باید ما در مکتب هستیم، مکتب به خاطر چی اومده؟ باید اولین چیزی که یک شاگرد به مکتب میاد بفهمه او امی آمدن به مکتب است. اگر ما فهمیدیم که به خاطر چی به مکتب اومدیم، در این صورت میتونیم که خوبتر درس بخونیم، خوبتر بیاموزیم و خوبتر از درس خود استفاده بکنیم. اما اگر ما امیر ندانستیم که چرا به مکتب اومدیم، هدف به مکتب اومدن ما چی است، در این صورت ما نمیتونیم که یک انسان خوب و یک انسان تعلیم یافته شویم. چرا؟ به اینکه توجه نداریم. وقتی توجه نکنیم چگونه یاد بگیریم؟ زمانی ما یاد میگیریم که توجه داشته باشیم، زمانی یاد میگیریم که به حرفای استاد خود گوش فرا بدیم، زمانی یاد میگیریم که اوش فکر ما از بیرون جمع شود و در کجا باشد، در داخل صنف باشد. یعنی ما بیرون از صنف فکر ما چکر نزنند، که یعنی خود ما جسمان در صنف باشیم ولی روح هم در کجا باشیم، در بیرون باشیم. در اون سادلیایی که در بیرون میکردیم یا وقت گذرانیی که در بیرون میکردیم در اون حالت نباشیم، بلکه تمام هوش و فکر ما در داخل سون باشه، تا اینکه یک چیز را یاد بگیریم. خب در همین مورد در درس گذشته شما شاعر چنین فرموده است که نابرده رنجگنج میسر نمیشود، مزدان گرفت جان برادر که کار کرد. یعنی بدون رنج، بدون زحمت ما شما چیزی حاصل کرده نمیتونیم. این یک حقیقت است. اگر ما زحمت کشیدیم، تکلیف دیدیم، طبعا که مزد به دست میاریم. مزد هم دارایی است که ما شما چی میکنیم؟ حاصل میکنیم. از اثر چی؟ از اثر زحمت خود، از اثر تکلیف خود، از اثر کار کردن خود، از اثر زحمت کشیدن خود میتونیم که یک چیزی رو چی بکنیم؟ به دست بیاریم. اگر ما زحمت بکشیم، طبعا که یک چیزی رو حاصل میکنیم. اگر زحمت نکشیم، طبعا چیزی رو حاصل کرده نمیتونیم. خب وقتی ما شما زحمت میکشیم، تلاش میکنیم، با اجتماع خود یک انسان مفید واقع میشیم. چرا؟ در از اثر زحمات ما شما است که ما شما یک انسان تعلیم یافته میشیم، از اثر زحمات ما شما است که ما شما یک انسان شایسته به جامعه خود تقدیم میشیم، از اثر زحمات ما شما است که ما شما نزد فامیل و نزد مردم اجتماع خود عزت و احترام و اعتبار پیدا میکنیم. اگر برعکس از این باشه، خدای ناخواسته اگر ما یک انسان باشیم که بجز درد و رنج به اجتماع خود برسانیم، به مردم خود برسانیم، به فامیل خود برسانیم، چیز دیگه حاصل نکنیم، نه کس ما را دوست نداشته باشه، نه احترام ما را میکنه و نه کسی همراه ما و شما رابطه برقرار میکنه. پس کوشش بکنید که همیشه نزد مردم عزیز باشید، همیشه کوشش بکنید کارهای شایسته و درستی را انجام بده، تا اینکه مردم شما را دوست داشته باشه و نزدشان عزیز واقع شوید. خب به شاگردای عزیز، در صفحه 26 کتابتان در این قسمت که پاراگراف فعالیت شاگردان که است، در این قسمت یک بار کتابتان را ببینید، یک شعری را یک شاگرد سروده است. با ترتیب از این من هم شما را تشویق میکنم که شما هم چیزی نوشته بکنید و او را از طریق گروهی که از مکتب است، گروه واتساپ، با ما شریک بکنید که ما هم او را اصلاح بکنیم، و اگر قابل اصلاح بود اصلاح میکنیم، اگر نبود شما را تشویق میکنیم، تا اینکه در آینده خوبتر بتونه که بعض ترانه ها، بعض شعر ها و بعض قصه ها و حکایت ها را نوشته کرده بتوانید. مثلا اینجا نوشته کرده است: اسب. من اسبی دارم، یک اسب زیبا، اسب ما ناز است، یالش دراز است، او شده خسته بس که دویده. خب اگر شما هم شوق علاقه به نویسندگی داشته باشین، به نوشتن داشته باشین، میتونه که از این متن کتاب استفاده بکنه، چیزی نوشته بکنه و از طریق واتساپ مکتب با ما شریک بکنه. ما میبینیم اگر جای قابل اصلاح بود اصلاح میکنیم، اگر قابل اصلاح نبود شما رو تشویق میکنیم که شما بهتر و خوبتر دیگه هم نوشته بکنیم و
باشه که در آینده شما یک انسان نویسنده به جامعه واقع شوید. خب شاگردای عزیز، شما اگر هم عشق و علاقه به نویسندگی دارید، به شعر و ترانه دارید، شما کوشش بکنید که از این متن کتاب استفاده بکنید و یک ترانه، یک شعر یا حکایت نوشته بکنید. بعدم نیره از طریق گروه واتساپ مکتب با ما در میان بگذارید، ما ببینیم اگر کدام مشکلی می داشته باشه مشکلتان اصلاح می‌سازیم، و اگر مشکل نداشت بر شما آفرینی میدیم و شما رو تشویق میکنیم تا اینکه در آینده بتونید که از این کرده بهتر و خوبتر نوشته بکنید و یک انسان نویسنده و یک دانشمند به جامعه واقع شوید. خب شاگردای عزیز، کارخانگی درس شمایی است که در رابطه با مکتب یک مقاله نوشته بکنید. مقاله نوشتن فایدهش چی است؟ فایدهش این است که شما املا را یاد میگیرید. زمانی که املا را یاد بگیری مشکل تو حل میشه. اگر ما املا نداشته باشیم، ولو که کتاب را هر قدر بخونیم و خوانده بتونیم، هیچ سودی به ما نداره. زمانی به ما فایده داره خواندن کتاب و یا خواندن درس، ما املای خود را درست بسازیم، املا یاد بگیریم. اگر املا نداشیم، در اون صورت ما نمیتونیم که درس بخونیم. مثلا اگر با تو یک سوال ارائه میشه، سوال را یاد داشته باشی، وقتی املا نداشته باشی که جواب را نوشته بکنی، چی به دردت خود خورد؟ هیچ فایده ای نداره. پس کوشش بکو که بکنی همیتون که املا را یاد بگیری تا ای که باشه که شما مشکلتان را در زندگیتان حل بسازید. پس درس شما، کارخانگی درس شما ای است که یک مقاله که حدوداً 5 خط یا 7 خط باشه نوشته بکنی تا ای که املایتان خوب شود. وقت خوش داشته باشین. الان